Okay, page number 18, grammatical point, lesson 3. Again, the professor and the chief. ما درباره پروفسور و چیپ یعنی اموروباتش چی کرده بودیم؟ در این بخش ما اینی بخش پستیج خوانده بودیم. بخش گراماتیکال پوینتش مانده بود، گرامریش که دی جملات شما بعض بخش های گرامری رو دیده میتونین. اینا ما یک بار از رویش میخوانم، شما هم دقت کنین و بر ما بگوین که اینجا کدام گرامره که به چشمتان میخوره و گرامر نو است و شما گرچه نو نیست، تکرارن ما در درس‌های قبلی را خواندیم. گرامر بر ما بگوین که این قسمتش گرامرش نو است یا این قسمتش به گرامر تعلق داره. سیز ما یک بار میخوانم. Hello Chief, do you use my great gardening machine today? Picture number yes, I did. Picture number 2, did the machine work? Yes, it was great. Look, I've cut all the grasses, I've tidied all the leaves. Picture number 3, oh Chief, you have cut down all my flowers and you have pulled all the leaves off the tree. The garden looks terrible. The last one, oh dear, sorry professor. اینجا اینا کدام بخش گرامری به چشمتان میخوره؟ میشه برای ما بگوین؟ بیشتر سمیرا؟ استاد منظورتون رو نفهمیدم. یعنی ما معمولا هر پسیجی که میخوانیم ربط به یک گرامر داره. دو جملات شما کدام گرامرها را چی میکنین؟ متوجه میشین. به طور مثال اینجا سیکو تیدید است یا مثلا have است یا مثلا did است. Did you use my great gardening machine today? اینه did تعلق به کدام زمان داره سیاره؟ did کدام زمان رو با ما نشان میده؟ صدای ما اومد برید؟ did تعلق داره به زمان حال گذشته، past simple. ما اینجا میخوانیم اونا را. شما دیده میتونید در اسکرین که درسی که امروز میخوانیم زمان past simple و present perfect است که ما هردویشون در درس‌های قبلی خواندیم اگر یادتان باشه. ما past simple گفتیم use the past simple to talk about actions that started and finished in the past. یعنی یک عملی که در گذشته شروع و ختم شده باشد، یعنی خلاص شد دیگه او ادامه نداره. ما این بخش چی میگیم؟ بخش past simple یا زمان گذشته میگیم. گذشته ساده میگیم. یک بار انجام دادیم دیگه خلاص شد. بله، یک بار انجام. به طور مثال من دیروز شهر رفته بودم، یعنی خلاص شد دیگه، تا شهر رفتن تا امروز ادامه نمیافته. نه از اون خاطر مثلا اینی جملاتی که در فارسی ما میگیم من شهر رفته بودم I went to shop or I went to shopping. این شکل در انگلیسی هم همون چیزا ما به انگلیسی تبدیل میکنیم فقط. به طور مثال it was great. او عالی بود. یعنی اونجا خلاص شد. یعنی اینجا پروفسور از چی پرسان کرد که چیز تو ماشین من دیدی و آیا او کار میکرد؟ گفت بله او کار میکرد، او عالی بود. یعنی او عالی بود، عالی کار میکرد. اوکی، بخش دیگه ما present perfect است، زمان حال کامل که ما در درس‌های گذشته خوانده بودیم که چی بود؟ Use the present perfect to talk about actions in the past that are still true now. میگم این present perfect در زمان حال کامل ما به جای استفاده میکنیم که یک عمل در گذشته شروع شده باشه و تا حال هم بعضی اوقات ادامه داره و بعضی اوقات حقیقتش به ما نمایان باشه تا فعلا. چه قسم؟ I have cut the grasses. من سبزه ها را یا گیاه ها را چی کردم؟ برش کردم یا جمع کردم یا پاک کردم. And I have tidied up all the leaves. و من کل برگا را چی کردم؟ جمع کردم یا منظم کردم. اینا وقتی که این کار را انجام داد و شما دیده میتونین که در درخت چیز نمانده.
دینی تو وضعیت ما زمان پرفکت استفاده میکنیم. اول چیپ آمد یا روبوت آمد که کل درخت پاک کرد و اول شما دیده میتونین که کار او یعنی عملی که انجام داد تا فعلا ادامه داره، یعنی در درخت هیچ چیز وجود نداره به خاطر که او چی کرد؟ کل برگا را جمع کرد. فهمیده شد؟ یک عملی که در گذشته شروع شده باشه و تا حال ادامه یا حقیقت داشته باشه و به کلگی آشکار و معلوم باشه. مثلا ما یک مثال دیگه دادن میتونیم که مثلا میگیم من یک چند سال قبل چی بودم؟ در هند بودم، امریکا بودم و تا فعلا هم اگر اونجا یک نفر زندگی کرده باشه در اون صورت ما امور استفاده کرده میتونیم. I have been to Turkey or India since 2012 and until now. یعنی تا فعلا هم یک چیز ادامه داره. من از شروع 2012 میگه که در ترکیه یا در هند بودم و حالم کجاست؟ یا در ترکیه است یا در هند است. اما توی یک حالات ما پرزنت پرفکت استفاده کرده میتونیم. این حال شما اگه در سر خانه خالی ها بیاییم اگه کار کنیم زیادتر برتان آسان میشه. ما اولیش برتان چی میکنم؟ سعی کنین complete the sentence use the present perfect or past simple. شما اینجا کتاب چی را استفاده کرده میتونین اینجا لغت ها را ما گفته بودم که این را حفظ کنین برتان آسان تمام میشه وقتی یافتن حالت دوم یا حالت سیومش. این حالا خیر شما از این بازم استفاده کرده میتونین اگه کل شی حفظ نکنین. ما اولش برتان تکمیل میکنم، شما باز 2 دقیقه وقت دارین که دیگیش تکمیل کنین. I haven't finished سکو داخل have not finished مانده. not finished یعنی در زمان حال perfect یا کامل ما چی میکردیم؟ haven't or hasn't استفاده میکردیم، نداشتن یا انجام ندادن. چی میگن؟ I haven't finished my homework و همچنان finished با حالت سیومش تبدیل کردیم. I haven't finished my homework. این حالا شما از دوم تا ششم تکمیل کنین یک 2 دقیقه یک وقت دارین. من اینجا براتون چی را میمونم؟ تایمر را موندم من. بیشتر سایره شما همچنان. استاد یعنی در کتاب شما 6 تا است اما در کتاب ما 4 تا است. بله چی گفتی؟ 4 تا است؟ سیز مشکل نیست، 4 تا را تکمیل کن. اگه اینجا میخوای چی کنی من چی را تایمر رو سو میکنم تو در اینجا هم دیده میتونی. اینه مطابقش از اینجا ببین. بیشتر کار کرده رو استینی؟ صدایت نمیبره امروز بیشتر جان. درست است. من خلاص کردم استاد. درست است، 1 دقیقه باشه دیگه هم چی کنن؟ خلاص کنن باز. آماده دخترها کلیک خلاص کرد. سمیرا شروع میکنه. سمیرا جان نمبر 2. Yes. Lucy going to the
museum 3 days ago. Lucy going to the cinema, museum اساس تو اینجا سینماست going to the 3 days ago. اوکی میبینیم بهشته number 2 تو number 3 رو تکمیل کردی بهشته number 2 رو تکمیل کن بچه میشنوی بهشته خیر است ما بگویم درست است تکمیل کن صدایم نمیبر بعد از you living in this house for 10 years. اوکی سایره میشنوی بچه مایک تو روشن کن سایره تکمیل کن بچه number 4 we خانه خالی we best friends since we were 6 we have been best friends since we were 6 آفرین نمیشنوی به نظرم صدای من سایره جان اوکی سمیرا اگه میتونی کلش تکمیل کن اونا صدای من نمیشنون درست استاد we've been best friends since we were 6. We were 6. Offering. Yes. Number 5. The boys played football in the park yesterday. Yes. Offering. Not eating his dinner last night. Okay. Jim hasn't eaten. شاید باشه. چی میکنیم؟ did not شاید آماده میتونه. سکو نمبر 5 اگه متوجه شده باشین اینجا سمیرا یک نکته رو چی کرد؟ دقت کرد که yesterday بود. yesterday که باشه زمان ما کدام زمان است؟ past simple است. از اون خاطر تنها فعل ما که play است او را به play تبدیل کرد. آفرین سمیرا جان بسیار خوب. اینا رو کی را میبینیم که کی چه قسم است؟ اینا من یک بار میخوانم شما کتابایتون رو تکمیل کنین. I haven't finished my homework. You've lived in this house for 10 years. Number 3, Lucy went to the cinema 3 days ago. 4, we have been best friends since we were 6. Number 5, the boys played football in the park yesterday. Number 6, Jim didn't eat his dinner last night. صحیح شد؟ اینا جایی که مشکل دارین تکمیل کنین. صحیح شد پاک کنم میرم؟ بله. درست است. سیارالی؟ خب اینی بخش کارخانگی داره است. سپیکینگ پارت. من یکش جور میکنم شما باز دقت به چی میکنین؟ اینجا براتون تایم اکسپرشن ها یا چی از تایم ورد زادگی است شما اینا رو دقت میکنید به طور مثال yesterday, last Sunday, 2 hours ago, last weekend, an hour ago, yesterday اینا رو میبینید سعی کنید کدام کارایش انجام داد. ask and answer has Lisa tidied her bedroom یعنی میگه که لیسا میگه اتاق خود جمع کرد. Yes, she has. She tidied her bedroom yesterday. اینا دیگه چی کرد؟ Visit my grandma, do my homework, buy a new school bag, call my friend, make my mom a birthday cake. اینا دینینی روزا کدام کارا را کرد شما اینا در کتابچه‌تان جمله جور میکنین. اولیش براتون جور کرده سعی کنین زیاد آسان است. سوالش با has میکنیم. Has Lisa tidied her bedroom؟ جوابش چه قسم؟ Yes, she has. She tidied her bedroom yesterday. سعی کنین اینجا yesterday دادید. هر دقیقه نامش بگیریم شی استفاده کده میتونیم نه؟ اولی سعی کنین اینجا نامش گرفته و همچنان present perfect چی از سابجکت ها چی میکنه؟ جلوگیری از اما تکرار نام میکنه. اینجا لیسا گفته یعنی فهمیدیم که هدف ما لیسا است. در جمله دومی ما لیسا رو هیچ استفاده نکردیم. دیدینی؟
به جای او شی استفاده کردیم به خاطر که ما میفهمیم درباره لیسا گپ زده رستیم. بله. دیگه تو اینجا کدام سوال است شوردم؟ نه خیر استاد. درست است. Turn the page number 19. سفردار دادین اینجا یک پسیج سوال میریم میشنویم که این دخترک چی کارا کرده و قرار است دیگه چی کارا بکنه. بعد از او ما میخوانیم از ریش. Listening 15. Listen and read. What is she talking about? My friends and I have written a play. We've decided to perform it for our school. I'm a good builder, so I've already built the set. Karen has just finished the costumes. I haven't learnt the script yet, so I'm a bit nervous, but I'm excited too. I haven't been in a play before. I can't wait. یک بار دیگه میشنویم که Listening 15. تلفظ دقت کنین سیز. Listen and read. What is she talking about? My friends and I have written a play. We've decided to perform it for our school. I'm a good builder, so I've already built the set. Karen has just finished the costumes. I haven't learnt the script yet, so I'm a bit nervous, but I'm excited too. I haven't been in a play before. I can't wait. سی شد. کس خوانده میتونه یا خودم از روش بخونم؟ کس هست؟ بخونم؟ ما بخونم استاد؟ بخونم سمیرا جان میشنویم؟ In the name of God, merciful Allah. What is she talking about? My friend and I have written a play. We have decided to perform it for our school. I have already built the set. Karen has just finished the costumes. I haven't learned the script yet, so I'm a bit nervous, but I'm excited too. I haven't been in a play before. I can't wait. Okay. من یک بار میخونم گوش کنین. My friends and I have written a play. We have decided to perform it for our school. I am a good builder, so I have already built the set. Karen has just finished the costumes. خب قسمی بخونین که اینی قسمت تیو رو به شکل چی بخونین. خب costumes. I haven't learned the script yet, so I'm a bit nervous, but I'm excited too. I haven't been a play before. I can't wait. ترجمه کنیم یا ترجمهش مشکل ندارین؟ درست است. من لغتایش میگم. سیز لغتایش معنا میکنم. friends دوستا را میگه. friends دوستا. written آلت سیوم نوشتن است. written در زمان perfect زیادتر استفاده میشه. written. play نمایشنامه. decided تصمیم گرفتن یا تصمیم گرفته بودیم. perform اجرا کردن. builder ساختن یا کسی که می سازه. build ساختن. set stage میگه. stage. costumes اما کالای نمایشنامه را میگه. قسمی که در تصویر میبینین کالایشون متفاوت‌تر از چی هست نه؟ I have script اما متن چی را میگه؟ متن نمایشنامه را میگه. script. yet تا هنوز اما در جملات منفی استفاده میشه. سعی کنین I haven't learned the script yet. من تا حال چی هست؟ متن نمایشنامه را حفظ نکردیم میگه. yet تا هنوز معنا میده اما در جملات منفی میاد.
So I'm a bit یک کمه bit nervous هیجانی excited این شکل هیجان زیاد داشتن یا منتظر بودن been بودن I have been بودن دیگه I can wait یعنی من منتظر ماندن نمیتونم I can't wait بی‌صبرانه منتظرش هستم اما یک معنا میده کدام لغت ماند از پیشتان که نفهمیده باشین؟ صحیح شد کلش؟ خب برهان میخوانه با ما برهان جان مایک تو روشن کن از قدامش چه استاد؟ اینی صفحه که اینو میال ما خوان My friend in the name of kind Allah. My friends برهان بخوان In the name of kind Allah. Yes. My friend and I have written Yes. a play. We have decided decided to perform Yes, perform it for our school. I am a builder. Good builder. So I have already built the set. یک بار دقت بکن Karen has just finished their costumes. Finished his costumes. I haven't learned the script yet, so I am a bit nervous. But I'm excited too. I haven't been in a play before. I can't wait. آفرین برهان جان. خب درستان تا اینم اینجا بود تا اینجا اگه کدام سوال دارین پرسان کنین درستان تمام است؟ نه خیر استاد سوال ندارم. کارخانگی تا یادتان نره صفحه 18 بخش سپیکینگ پارت کارخانگی تان است اینمی قسمی که اینجا خودش سوال جور کرده جواب داده شما هم تو جور میکنین یک کارخانگی دارین دیگه کارخانگی ندارین انشالله در درس‌های بعدی میبینیم بازم وقت خوش داشته باشین خدا نگهدارتان. Goodbye everyone, have a nice day. Goodbye teacher.